سلام به شما بیننده های عزیز تلویزیون افغان نوبل. مصطفی سامی هستم. در این هفته باز هم با یک برنامه اختصاصی، برنامه افغان‌های کارآفرین در تورنتو. چند قبل یک اعلان تجارتی را برای متین نظیر، مشاور بسیار خوب املاک در شهر تورنتو آماده ساخته بودیم که بعد از آشنایی با متین نظیر دانستیم که متین جان نه در قسمت خرید فروش اماکن و یا املاک تجارتی و شخصی از تجربه بسیار خوب برخوردار است. اونها همچنان پروژه‌های بسیار بزرگ دیگر هم دارند که در قسمت ترتیب خانه است و یا هم کاندو. وقتی که از کاندو یاد میکنیم چندین طرح و قسم کاندو هست که ما در تخصص ندارم، نمیفهمم. به اون دلیل از خود متین جان پرسان میکنیم که چون اینا در قسمت ساخت تهیه و ساخت کاندو هم تجربه خوب دارن و امروز با تیم کاری خدیجه هستن. چند سوالات را از اونها خواهد داشتیم. با ما باشید. مصطفی جان قن اومدیم اینجا از خاطر پریکانسترکشن کاندوهایی که به صلاح کمپانی M3 آباد میشه در میسیساگا. چندین مشتری ها و دوستان ما در اینجا اینا یک چندین یونیت ها را خریدن. اومدیم که سعی کنیم ببینیم که تو کار از M3 تا کجا رسیده. کینگز کاندو به صلاح پروژکت هایی که در داخل خود تورنتو و در چهار دو بغل خود تورنتو شانهای به صلاح کلانه که GTA میگن که شهرهای بزرگ تورنتو است که مثلا وان است یا ریچموند هیل است یا میسیساگا است یا اوکویل است یا برلینگتن است یا طرفای ایجکس است. رقم به اصطلاح پروژکت هایی که از طرف بلدرها میآید ما از نگاه VIP ایجنت میگن که به اصطلاح اکسس داریم به بسیاری پروژکت هایی که هیچ به بازار و بسیاری هیچ کس ایجنت ها اینا نیست. اولترین به اصطلاح اکسس که به اصطلاح روی میشه به پیش ما میاد و اینا خوبی از اینا چی است که میتونن دوستا پیش از او که به اصطلاح در مارکت بره و به ایجنت‌های دیگه بره تقریبا 4 طریقه اینا بخش میشه و ما از طریقه اولش به اصطلاح ما پیش ما میاد و هر طبقه از اینا که به اصطلاح پیش میره 20000 30000 هر پروژکت قیمت از اینا بالا میره. اگه دوستای ما و هموطنان ما که اگه میخواین برای نگاه اینوستمنت که اگه میخواین به اصطلاح بکنن به نگاه کاندو یا خانه از طرف بلدر یا اگه فرست تایم هوم بایر هستن دفعه اولشان که اگه میخواین خانه رو بگیرن بهترین چانس است و چانس از این چیز که باز هر به اصطلاح پروژکت از خود تقریبا از نگاه 5% تا 20% به اصطلاح داون میتن به اصطلاح داون پیمنتشون میشه و اینا رو باز تقریبا از 1 سال تا 4 سال تا که آباد میشه وقت دارن که 20% خود میتونن که اینا برای بلدر بتن. یعنی بسیار چانس خوبی است که بسیاری مردم ها این چانس برشان برابر نمیشه مگه از نگاهی که در کینگز کاندو یا تیم ما همکاری بکنن میتونیم در این چیز که ازشان کمک کنیم. دوستان عزیز، قسمی که متین جان گفت خلاصش به میست که اگر شما در صدد خرید یک کاندو هستین و یا کسانی که پول نقد ندارن که بتونن داون پیمنت خانه بخرن، داون پیمنت بپردازن یا پیش پرداختش هم میگن، به مو دلیل با متین جان اگر به تماشا اینا شما رو کمک میکنن به خاطر از اینکه چون همو مقدار پولی که پیش پرداخت است او شما پیشتان نمی باشه، شما میتونین پول بر شما همو مقدار پیسهش به چند کاتگوری تقسیم کنن. شما در چند 1 سال یا 2 سال قسم گفتن حتی تا 4 سال بعد از این ساعت بلند منزل یا کاندو است که ساختمان ساخت میشه و ترتیب میشه شما میتونین که صاحب یک خانه باشین بدون از اینکه پول نقد هم بر بانکتان باشه یا پیشتان باشه. تشکر. باز هم جزئیات سوالای خاص دیگر هم دارین درباره خود کاندو، ساخت کاندو و کاندوهایی که هنوز ساخته نشده. ما میشه که یک سوال از ساندرا که همکار بسیار نزدیک خوب و متخصص در قسمت کاندو هست از اونا داشته باشم. Sandra, thank you very much for your time. What is the advantage of buying pre-construction? So buying pre-construction, there are several advantages. One is that it's a smaller down payment in general than a house or resale. So the down payment is 5 to 20% and it varies depending project to project on the length and the structure that you have to pay it. So it's anywhere from 1 to 4 years. And also because you're buying it early, you're getting a locked in price earlier, and every year while it's being constructed, it's actually appreciating in value. And that depends on the project, the location, everything. But in general, there can be about a 5 to 10% increase per year. So that's a huge advantage of buying pre-construction. You can also customize things, and it's more of a
hands-off investment or a future property to live in. So how does the payment structure work? So it depends from project to project. So as I mentioned, there's usually something upon signing. So it's a few $1,000s and then 5% here, 5% there. It varies depending on the project from 5 to 20%, and there's a longer close. So the payments are spread out. So it's actually a lot more affordable. You don't have to put 20% down at the beginning. You have more time to get your funds, everything in order. Thank you. Before I head to Shabazz, I would like to ask Matien to put some shades in our own language, whatever Sandra was explaining. برای قسمی که گفتن ساندرا جان، یعنی میگن که اگه شما میتوانین که از نگاه اینوستمنت یا پیشتر برای شما عرض کردم یا از نگاه که دفعه اولتون است میتونین خانه بگیرین، حتی شما به 5% 10% میتونین که در تمام 2 سال میتونین که یک کاندو را به اصطلاح خریداری کنین. بله یا خریداری کنین و هر سال هم هر کاندویی که به اصطلاح میخریم نظر به قیمتش و نظر به لوکیشن جایش است از 5% تا 10% اینا اپریشیت میکنن خدا، یعنی ارزش قیمت خانه بالا میره. شما به اصطلاح 5% دادین در طول 2 سال، شما هر سال تقریبا از 40,000 تا 80,000 دلار شما مفاد میکنین بر کاندویی که میگیرین. نرخ خانه هر سال مصطفی جان بالا میره و بالا رفتنی هست و بهترین یک ادوانتیج است که اگه ما شما سعی کنیم یک خانه که 10 سال پیش بود یا 15 سال پیش بود یا 5 سال پیش بود یا 4 سال پیش بود با کدام قیمت است، آل با کدام قیمت است. یعنی بسیار یک ادوانتیج کار بسیار صحیح است. مگه ما با چندین سال کار کردیم سری پروژکت ها تا که کده بلدرها همکاری کردیم، پیدا کردیم همه این پروژکت ها را در بیسشان هستیم و این بلدرها بسیار زیاد یک کنکشن خوبی داره. پیش از او که به اصطلاح هر ایجنت های 4 طبقه دیگه که بر اونا میرسه اولترینش بر ما میاد. این بهترین یک چانس است که در هر پروژکت شما میتونین که تقریبا از 20,000 تا 40,000 دلار شما مفاد بگیرین پیش از او که به مارکت میرسه کاندو. Shabazz, what is your responsibility with King's Condo? Well, part of the responsibility that I handle for King's Condo is lead generation, right? And all the way defining the whole sales process for our clients. So we want to make the process as easier and as convenient for our clients as possible, because here at King's Condo, apart from just providing a service for basically highlighting all the value propositions of a certain, let's say, part of GDA, we also want to project that information to the right client. So my job is to identify the kind of a client that would go for that particular location, right? Whether it's in terms of when to invest and the price and the location and the number of bedrooms and so on. Yeah, thanks for the explanation. Okay, Sandra, can you tell me what should we look for a pre-construction project? Yes, of course. There are a few factors to look for, and also we can help you here at King's Condos. So one of them is location. Where do you want to be? The price per square foot, the price for amenities per square foot, also parking and locker, assignment clause, you want to look at that, capped levies, so for the building construction. And I think, Matien, you wanted to add a couple of things as well. Yes, Sandra, thank you very much. You're absolutely right. دوستان عزیز به قسمی که ساندرا جان گفتن که به اصطلاح وقتی که شما میخواین که کاندو را به اصطلاح یا خانه نو که میگیرین از طرف بلدر چندین چیزایی است که باید آگاه باشین. مثلا از قیمت خانه است، از نگاه دپازیتش است، از نگاه اساینمنتش است که اساینمنت به اصطلاح میگن که اگه خانه را شما امسال میخرین 2 سال بعد که به اصطلاح نظام وقت داره ای چه قسم چی میشه که دفعه پورا کردن نتونین، میتونین که اساین کنین برای یک نفر دیگه. از نگاه پارکینگ لات داره، پارکینگ لات نداره، لاکر هست پیشش یا نیست، و از نگاه آیو میتونین که به اصطلاح را لیست بتین. از نگاه کرا دادن میشه یا نمیشه. و مهمترین چیز دیگه شام کس از نگاه دپازیت استراکچر میگن که در طول وقت چند فیصد ما شما میتونیم دپازیت بتیم. این بسیار زیاد مهم است. باز میتونیم که ما خود ما کت بلدرا به اصطلاح کار که میکنیم برای ما میگن که برای مشتریاتون بهترین یک دپازیت استراکچر و وقت ما هم کاری میکنن و اون انفورمیشن ما میتونیم با شما بفرستیم.
تشکر. ما یک سوال دیگه از ساندرا میکنم که پیشتر گفتن که پلاتینم agent یا platinum VIP agent. Sandra, would you put some shades on what exactly does it mean to say to work with platinum agents? Yes, so there are various stages of release, and the first release goes to VIP Platinum agents, and that's very important because with each release, the prices increase. They increase by several $1,000s, so you save a lot of money by going with a Platinum VIP agent. You can also get the unit of your choice first, which is a huge advantage, and they're very knowledgeable about the building, the project, everything you need to know, so it's important to do that. So here at King's Condos, we are VIP Platinum agents, so that's very important to know. We also have access to A banks to help people with their mortgages, and we give a cash back upon closing for lawyer fees as well. متین جان، باز هم از حضور شما تشکر. اگر در آخر باز هم چیز میخواین علاوه بکنین، چیزایی که دوستا گفتن یا من گفتم، میخوایم که جنبندی از خود شما بشنویم. ما میخوایم که فرد هموطنای ما، دوستای ما بخیری که اگه کار دارن یا میخواستن در نگاه کاندو یا از خانه دیتاچ یا تاون هاوس از نگاه بلدر اینا که اگه میخواستن که ما همکاری کنن، من خودم و از نگاه تیم هم شیباز جان و سندرا جان ما اینجا در خدمتتان هستیم و هر کدام سوال جواب که اگه داشتین، یعنی برای عالم فعلا نه، اگر در فیوچر برای که اگه خاص خدان باشه اگه شما اقدام میخواستین بکنین، ما در خدمتتان هستیم. تشکر یک بار دیگه. Thank you Sandra for being here. Thank you Shabaz and thank you متین جان. دوستان عزیز، وبسایت و شماره تلفن تیم متین و از کینگ کاندو را در پایان صفحه تماشا میکنین. تا دیدار آینده و برنامه‌های کوچک اختصاصی باز هم در خدمت شما خواهد باشیم. خدا حافظ و ناصرتان باد.